با سلام و درود حضور بینندگان عزیز برنامه راه حل در تلویزیون US ایران تیوی در شامگاه یک شنبه 19 ژانویه 2014 برابر با 30 دی 1392 ساعت 8 بعد از ظهر به وقت تورنتو خدمت شما عزیزان سلام مجدد تقدیم عرض میکنم. امیدوارم که آخر هفته خوبی داشته باشید، همه شاد و سرحال باشید، خسته نباشید و برنامه امشب هم دنبال برنامه دیشبمون در ارتباط با پوشش خبری سفر آقای هارپر نخست وزیر کانادا که برای اولین بار یک نخست وزیری که در پست هستش به اسرائیل سفر میکنه در این رابطه هستش و البته اگر اشتباه نکنم ما تنها رسانه فارسی زبانی هستیم که این مسئله رو پوشش میده و از دید رسانه های مختلف جهان این مسئله رو بررسی میکنه. خدمت شما عرض کنم که مهمون برنامه امشبمون آقای جلیل مرتضوی خبرنگار با سابقه و متخصص امور ایران و آمریکا از بوستون هستند که خدمتشون سلام عرض می‌کنیم. آقای مرتضوی سلام عرض می‌کنم. آقای سلطان اجازه بدید منم به شما و بینندگان خوبیتون در سراسر دنیا سلام عرض کنم و آرزو می‌کنم هر جا که هستن دوستا شاد و سربلند باشن و با این خبرهای شما از کانادا میگید حسابی الان گوشا چیزی ببینن که در داخل کانادا چی می‌گذره. درسته آقای سلطان برم خبری آقای هارپر رو دادی همین روزنامه کانادا برای شما ترانت و گوب میل دیروز نوشته بود به تاریخ این روابط کانادا و اسرائیل پرداخته بود گفته بود که ما تعجب میکنیم حالا که امریکا با ایران میخواد رابطه برقرار کنه قصد قرارداد جنت نوشته شده پنج به علاوه آقای سیمسون آماده اسرائیلی ها که اون را یک چیز به طور یک اشتباه تاریخی میدونن میگم تا کانادا دیگه یک کمی ترسید خط اسرائیل جلو نرفت ولی گفتش که این به نظر میرسه که این قرارداد ممکنه قرارداد خوبی نباشه ولی دیگه مثل اونا نگفتش که این یه اشتباه تاریخیه میگفت جالبه که اونا میخوان رابطه برقرار کنن برن ایران صاحب قرارداد و تشکیلات و اینا بشن ولی کانادا بنا به خواسته اسرائیل روابطش با ایران قطع کرده سفارتش هم بسته تازه خودش محتاج اطلاعات از سفارت اینمون اگر ما بخوایم بدونیم در ایران چه خبره. بله خدمت شما عرض کنم که آقای مرتضوی البته خودتون میدونید که توی فرودگاه آقای نتانیاهو نرفتش استقبال، آقای لیبرمن رفت که خب در حال با مافیای روسیه اتهام زیادی داره ولی خودش توی پروتکل سیاسی اصلا خوشایند نیست برای کشوری که بالاترین مقام یک کشور میره اونم کشوری مانند کانادا جزو 8 کشور صنعتی و وزیر امور خارجه‌اش میاد. هرچند بعد از چند ساعت آقای دیداری داشتن با آقای نتانیاهو شما این مورد رو رسانه‌ها چیزی بهش اشاره نکردن؟ برای اولین بار در اسوسییتد پرس خوندم رویتر هم اینو نوشته بود بعد دیدم جروسلم پوست هم اینو نوشته که آقای لیبرمن رفته برای فرجو از استقبالشون لیبرمن که خودش تا چند وقت پیشا تو دادگاه اسرائیل بود اصلا از پوست خودش کنار گذاشته شده بود چون در شرایطی نبود که عنوان وزیر خارجه به خدمت بکنه حالا که دادگاه تبرئه کرد همین یکی ماه خورده ایه که برگشته شده وزیر خارجه خودش از تندروهای به نام اسرائیل یعنی یه آدمی هستش که درسته که روسی تباره ولی در میان مافیا اونجا هنوز با روسا کار میکنه ایشون میده برای استقبال از هارپر نخست وزیر محافظه کار که این همه برای اسرائیل داره دست و پا میکنه و همه جا داره اسرائیل اشاره میکنه این پشت بقول معروف چکای خاطر امضا میکنه ولی نتانیاهو دلیل
ماشین فاصله زیادی هم نیست. بله خدمت شما عرض کنم که اتفاقا البته هیئت همراهشون که رفتن امروز اعلام کردن 200 نفر هستن و در حال 200 نفر همراه آقای هارپر رفته بودن و نکته ای که هست اینه که اون موقع آقای احمدی نژاد که اومدن نیویورک با یه هیئت 100 نفره اومده بودن، خب به تبع این هیئت 100 نفره پولش هم از بیت المال ایرانی ها رفته بود و در حال در درست هم نبود که اینقدر بیان، ولی ما میبینیم که توی کانادا هم 200 نفر از به قول معروف بیت المال کانادایی دارن میرن اونجا و به اضافه که اسرائیلی هم اصولا دست بده ندارن، دست بگیر دارن، این که این همه آدم دارن میرن اونجا جریان همچنین نباید به نفع از اقتصادی نباید به نفع کانادا بشه. اصلا پس جالبه که نمیدونم اینو کجا خوندم چون روزنامه جلو نیست میگم میگن که کانادا اینقدر جنرس در کمک کردن یه بخش مطالعاتی در اسرائیل میخواستن انجام بدن که ببینن که رابطه بین فلسطین و اسرائیل از کجا گره خورده چی جوریه، فقط برای مطالعه و فهمیم کانادا 5 میلیون چیز داده به حساب پول داده فقط برای این کار. جالبه که باید این لابیست های سیاست های ایپکی هم در کانادا زیر نظر آقای کوستر اینقدر قویه، چون میدونی ما در حال حاضر ایده از یهودی های کانادا اصلا علاقه به سیاست ندارن، دنبال روی اسرائیل هم نیستن چون اینا فقط یهودی هم دیگه آدم های شهروند معمولی. 300 و خورده هزار کل یهودی های کانادا در صورتی که ما میدونیم آمار خود کانادا میگه 400 و خورده هزار عرب تبار در کانادا زندگی میکنن، آمار رسمی دولت کانادا. عرب ها که میگن خیلی بیش از اون هستش ولی اون هم فقط 400 و خورده. این 400 و خورده چون از نظر سیاسی فعال نیستن، اورگنایز نیستن، پولی ندارن که لابی مابی درست کنن فلان، میبینیم که مثلا برای اونها و خواسته های شعریده شون زیاد اهمیتی داده نمیشه و این تعدادی انگوش شمار سهیونیست ها میتونن تمام سیاست کانادا رو سین، یعنی کلن هر جا که پول خرج میکنی نفوذ داری همونجا سیاست دنباله رو شما هستش، یعنی شما اقتصادت قوی باشه سیاست شما رو دنبال میکنه و همین اتفاق هم برای کانادا میفته میشه امریکا. خدمت شما هست که من ندارم اروین کوتلر هم رفته بودش، فکر نمی کنم چون سی بی سی نوشته بود هیچ کدوم از نماینده های لیبرال و یا اندیپی نبودن، چون در حال لیبرال آقای کوتلر. آره اروین کوتلر تقریبا از محافظه کارهای لیبرال دیگه، لیبرال از حزب لیبرال ولی محافظه کار از نقطه نظر اون تمایلی که همیشه به طور یه طرفه به خواسته ها نیازها و منافعی فقط اسرائیل نگاه میکنه. اروین کوتلر در حقیقت آلن دورشوت کاناداست. آلن دورشوت که یکی از صهیونیست‌های معروف استاد دانشگاه هاروارد در امریکا، آقای کوتلر هم میگن اونم به سال آلن دورشوت شماست. من دقیقاً لیست کسانی که وارد اسرائیل شدن با آقای هارپر رو ندارم، ولی همیشه آقای هارپر با خودش که میره اون کسانی که هارپر رو راهنمایی کردن برای دعوت رو رفتن به اسرائیل ادوایز دادن هم اون سری آدم ها همیشه همراهش هستن، چون در داخل اسرائیل کنکشن هایی دارن که تمام این پذیرایی اینا رو به وجود میاره. دقیقه نمیدونم که آیا کوتلر هست، چون آقای کوتلر حداقل هفته یه بار مقاله هاش من میکنم در روزنامه جروسونر پوست. بله آقای مرتضوی تورنتوسان تورنتوسان نوشته که سان نیوز نوشته که 21 رابایز جوین 21 رابایز جوین پرایم مینیستر هارپر فور اسرائیل تیم. 21 از ربایا روحانیون یهودی از کانادا همراه این سفر با گویا با پول مالیات کانادایی ها رفتن اونجا، یعنی این هیئت عظیم مذهبی برای چی؟ من نمیدونم خب اگه what's going on. البته
چون این روزنامه زیاد ارزشی چیز نمیدن. دو سر گذشته خیلی دروغایی نوشته شده در این روزنامه دیدم، چون یه روزنامه ازش با موضع خاصی. این ممکنه از نقطه نظر بعضی از این چیزها، خب این ربایی ها در کل لابی کردن این داستان رو در اتاوا از پارسال به این بعد و از پارلمان و کانادا اینا، خب ممکنه اون نقشی داشتن اگه واقعا این درست باشه این نوشته روزنامه سان چاپر تورنتو یا روزنامه سان یا نشنال پوست منظورته. نه نه سان نیوز. ببین در حال مسئله اون نیست. ببینید پای خودشون، من دارم خبرها رو بررسی میکنم، 21 ربای همراه گروه بودن که در حال خیلی جای سوال داره که اصلا آقا اینا 21 ربای برای چی بایستی برن، یکی یا دو تا میخواستن برن اولی پولشون خودشون باید بدن. این همه سوالی که باید آقای هارپر جواب بدن. خدمت شما عرض کنم که نوشته آن ده نوشته 27 تا چیف اکسکیوتیو اف کانادین کمپانی، 27 تا مدیر عاملای شرکت های کانادایی، حداقل یک دونه رومن کاتولیک، کشیش رومن کاتولیک هستش، هندفول اف لابیست اند اذر رپرزنتیتیو فرام کارپوریت کانادا. من یکی عکس دیدم اگر اشتباه نکنم یکی از احمدیه هم از مسلمان ها اونجا بوده، حالا نمیدونم از اسرائیل بود، ولی من تو صفحه صف دیدمشون با اون کلاهی که بود مال احمدی هست. اینا روابط خیلی خوبی دارن با محافظه‌کارا، محافظه‌کارها هم اینا خیلی روشون سرمایه گذاری میکنن، چون در حال بیشتر سیاست خاصی دارن که باید بعدا بررسی شه. خدمتتون عرض کنم نوشته که ترجمه کنم که از این ایرانی‌ها چرا آقای هارپر نبوده، ایرانی‌ها که مرتب منافع سرمایه‌گذاری در کانادا دارن. آقا آروین کاتلر رو نبردن، شما توقع دارید مثلا آقای رضا مریدی رو ببرن که همینجوری نزده میرخسن اونا، بنابراین همینجوری سر هیچ چیز اونا ایران رو میفروشن، بنابراین دلیل نداره که ببرنشون. که اصلا متاسفانه خطی نه خط سیاسی دارن نه اصول اخلاقی سیاسی دارن، بنابراین اینا رو که با بازی نمیگیرن. اصلا میگم آروین کاتلر رو که این همه به اصطلاح واقعا کار میکنه برای اسرائیل کار میکنه نبردنش. البته خدمت شما عرض کنم یکی از کسایی که بردن از تاپ لابی اسرائیل که بردن آقای گرنشتاین هستش، ایشون سناتوری هستش که رئیس کمپانی طلا، اگر اشتباه نکنم طلا فروشی، که مسئول فاندریزینگ محافظه کارا هم هست. الان خدمتتون عرض میکنم آقای اروین گرنشتاین و جودیت سیدمن، این دوتا از سناتور هستن، همچنین یکی از نماینده مجلس که ایرانی ها زیادن، نماینده ویلودل آقای لونگ، آقای لونگ هم ایشون هم همراه این گروه رفته و در حال ویلودل میدونید که یک محلیه که آقای لونگ ایرانی گفتین؟ نه خیلی، محلیه که تو ویلودل ایرانی های بسیاری اونجا زندگی میکنن. یه منطقه استراتژیکیه برای رأی ایرانی ها، یعنی ایرانی ها میتونن اونجا خودشون نماینده داشته باشن، چه در سطح شهرداری چه در سطح فدرال در سطح استان. اینه که حالا اینا که دو تا کاندیدی که هستن میتونن پیروسیان یا نه یه چیز دیگه است، ولی خدمت رو عرض کنم که به اضافه 15 تا از گروه خبرنگارا رفتن که خبرنگارا نوشته که ما $8,000 البته ما پول دادیم. این از تورنتو سان بفهمید. آره اون مثلا توضیحی که ممکنه آقای هارپر بده یا بعضیاشون این خواهدی که آقا این هواپیما داری میره چی 100 نفر توش باشه 200 نفر میدونی از اون نظر خوب سعی کرده که مثلا این همه از اینن آقای هارپر گفته که ممکنه بعضی از این بازرگان ها یه قراردادهایی ببندن با اسرائیل، یعنی مثلا فرض کن که ممکنه یه بیزنس دیلی هم باشه، ولی مطمئنم اگه هر بیزنس دیلی باشه خریدار نه فروشنده، چون اسرائیلی ها سعی میکنن که بفروشن، چون شرکت ها و اینا جنس هاشون آماده است که به کانادا فروش بره با قراردادهای جدید و اینا. خدمت از کنم روزنامه های آمریکایی چی نوشتن؟ روزنامه های آمریکایی فقط در صفحه خارجی اصلا زیاد چیز ندارن، فقط به این خبرگزاری ها که خبر ها رو میفرستن آیا یه تکی فرستادن که آقای هارپر سرگاه امروز وارد همین اسرائیل شد، اسوسییتد پرس
زیادیش ندیدم. بله از فردا بیاد. بله تورنتو استار نوشته که تیترش از پرایم مینیستر استیفن هاربر گت هیروز ویلکام این اسرائیل. آقای نخست وزیر یک به اصطلاح خوش آمد قهرمانانه میگیره. گلومنمن می نویسه که نتانیاهو کالز هارپر فرند دت آلویز استندز بای اس. نتانیاهو هارپر رو یک دوستی میدونه که همیشه در کنار اسرائیل وایساده. سی بی سی چند ساعت پیش نوشت استیفن هارپر welcomed as great friend of Israel. استیفن هارپر یک به عنوان دوست خوب اسرائیل چیز شد، اونجا معرفی شد. نتانیاهو کالز سی تی وی نیوز هم میگه نتانیاهو کالز هارپر great friend of Israel as prime minister arrives in Israel. بله بعدا نوشته که سی تی وی نیوز هم نوشته هارپر gets a rock star welcome in Israel، مانند یک هنرپیشه موسیقی اونجا مورد استقبال قرار میگیره. حالا نمیدونم کی، حالا کی به چه سازی میخوان برخصن نمیدونم، چون جاستین بیبر که میره خب بقیه اونا جاستین بیبر همه کار است، منطقه اینکه آقای هارپر میره چه دستاوردهای اقتصادی و سیاسی داره مهمه. چون سی بی سی میگفتش که نگرانی های زیادی فلسطینی ها دارن که یه اینجوری یک طرفه به سمت اسرائیل رفته به تب به ضرر فلسطینی ها تموم میشه. آره کلا اگه نگاه بکنید کسی که اهمیت بده به فلسطینی ها و یا اینکه به طرفدارای فلسطین فلان دو تا حالت بیشتر نداره، یا یارو با کانادا بگونه ای از نظر سیاسی دارای یک اهمیت منطقه‌ای داره، یا اینکه برای انتخابات اینها پول داده باشه. اگر این دو تا حالت نباشه یعنی اهمیتی نمیدم و دلیلش هم اینه براش فرقی نمیکنه. میگه من توی نمیدونی برابر چیز انسانی تصمیم نمیگیره که بگیم بابا از نظر انسانی، از نظر اخلاق، از نظر مثلا کمک به هم نوع هم جنس یا مثلا یه آدم هایی که به هر حال در طول تاریخ اونجا ضربه دیدن آسیب دیدن، این شکلی نیستش. اینها در کانادا و بعضی از کشورهای دنیا هم همینطور، تو امریکا هم همینطور، شما زمانی اهمیت دارید یک گروه هستید، یه تشکیلاتی، حالا ممکنه تعدادتون زیاد نباشه ولی ارگنایز هستید. همیشه حتی یادتون باشه هنری کیسینجر یه جمله ای داشت، میگه که ارگنایز منوریتی بهتر از آن ارگنایز مجاریتیه، چون ارگنایز ها یعنی یه تشکیلاتی درست باشه مثلا 100 نفر در یه جا میتونه نامه بنویسه، کانتریبیوشن بده، حاضر بشه، تظاهرات بکنه فلان. خب اینا رو جدی میگیرم، میگه این در نفر برای میشه میشه حساب کرد، درسته. ولی پراکنده یه چیز بکر متاسفانه در کانادا هم همینطوره. گروه صهیونیستا اقلیت هم ولی خیلی ارگنایز هم پولدار هم، بنابراین خرج میکنن، چون هر سیاست مدار که میاد در خونه شما رو میزنه دو تا چیز از شما میخواد، یکی رأی شما، یکی پول شما. اونایی که رأی میدن پول نمیدن، خب اونا هر موقع که انتخاباته در خون از این زده میشه، ولی اونایی که پول میدن مرتب هر یه ماه دو ماه یه نامه تونتون دریافت میکنن از فعالیت این سیاست مدار که آقا ما این کار کردیم فلان، مثلا فلان جا فاندریزینگ به شما احتیاج دارن. عرب ها باید اکتیزاشون زیاده ولی ارگنایز نیستن. بنابراین برای آقای هارپر که خودش هم یه محافظه کاره و الان هم فعلا با این همه که درصد کمی نمایندگی حزب محافظه کار دارن، لیبرال ها اکثریت هم در خیلی جا، ولی چون الان در رأس قدرت ایشون هستش و ایشون هم نیازی نداره که به کسی پاسخگو باشه، مگر اینکه بگم که از نظر پارلمان نماینده با این روند فکر کنم هارپر همین کار رو خواهد کرد که داره میکنه. خدمت رو عرض کنم که البته اورشلیم پست که نوشته، ادیتوریالش نوشته که در مورد
همین آقای هارپر اومده و نوشته که ولکام. خدمت شما عرض کنم که البته خارج هم اجازه بدید دقیقه نگاه کنم بریم، یه خبر اومد تازه هستش که مدیر گوش خدمتتون نوشته که بعدا میرسیم سر ایران. این هم هارتس هم چیز زیادی در رابطه با آقای ناتینیاهو و این سفر آقای چیز ننوشته، تعجب میکنم. آقای هارتس مقاله در رابطه با آقای هارپر نداره، ولی بعیده، تعجب میکنم. در حال شاید این مال تو اونجا دیگه باشه، تو دوشنبه هست دیگه باشه، ولی اصلا هیچ گونه مقاله‌ای در رابطه با چیز ننوشته، سفر آقای هارپر نداره و این خیلی تعجب آوره. خب دست چپیست چیز هارس، ولی در هر حال نمیتونن که مثلا ننویسن، ولی خیلی جالبه که اصلا هیچی ننوشته، در رابطه هیچ مطلعی من نمیبینم توی صفحشون. اینترستینگ. بله خدمت شما کنم، در حال خدمت شما کنم که از اون برای یک خبری اومدش که آقای ناتینیاهو امروز اصلی یونسکو رو به خاطر اینکه نمایشگاهی که قرار بودش که تاریخی 3500 سال از سابقه قدمت اسرائیلی ها و یهودی ها و اسرائیل رو نشون بده رو به دلیل اعتراض 21 کشور عضو اتحادیه عرب به تعویق انداخته، چون اتحادیه عرب گفته بودن که این تأثیر منفی داره روی صلح. آقای ناتینیاهو گفته بودش که چیز اتفاقا این باعث میشه که دایلوگ بشه و مذاکرات رو چیز نمیکنه، مذاکرات رو به هم نمیزنه. از اون طرف بعد از این اقدام خدمتتون عرض کنم که دفتر یونسکو رو در اورشلیم رو میبنددش اسرائیل. اینم آخرین خبری که در این رابطه هستش. آره نه ببین کلن الان شما جروسلم پوست از دیشب راجع به روابط دوستانه و نزدیک کانادا و اسرائیل مفصل در نوشته در تفصیل‌های مختلف توسط کارشناس‌های مختلف، اینا اومدن از بعدهای مختلف این روابط را بررسی کردند و در تاریخ اسرائیل میگن که این اولین دولتی هستش که اینقدر دیدگاه‌هاش به اورشلیم نزدیکه که تاریخ بین اسرائیل و کانادا بی‌سابقه بوده. یعنی هارپر رو دستشون دارن کاملا، اصلا چیزی نیست. ولی همین که ببین الان یه خبری بود، نمیدونم من تو زمانی رسمی رو ندیدم، حالا این شایعه، بعد ما با میدونی که آره شایعه می میپرونم ببینن چیه، میگم مثلا اسرائیل وارد یه وقتی گفتگو برای گشایش یک دفتر و یا سفارت در ابوظبی پایتخت امارات متحده عربی. بعضی موقع ها یه همچون خبری رو بیرون میدن ببینن ریاکشن ها چطوره، حقیقتا ریاکشن همچون خبری نیست، میام بیشترش میکنن. اگه ببینم مثلا در منطقه ریاکشن باشه میام تکسیم میکنن از دادن که آقا این شایعه بوده که علکی نوشتن، هیچ مقامی تایید نمیکنه. بنابراین اینا هستش. ولی از این که وزیر دفاع سعی کرد با اون حمله وحشتناک خودش به آقای جان کری و که آقای این آدم عوضهی هستش، این منجی خودش رو منجی میدونه برای مسائل اسرائیل و فلسطین و فلان، داستان بشتر همینه که جریان ایران را اینا این همه میخوان که تیتر خبر را نگه دارن، چون وحشتشون گرفته که اگر این دوره 6 ماه قرارداد ژنو با 5+1 و در این 6 ماه تبدیل میشه به یک قرارداد دائمی و عادی سازی روابط ایران با امریکا، اسرائیل دیگه نمیتونه بعد از این مسئله فلسطینی را این شکلی نگرده، چون دیگه نمیتونه ایران رو جلو بکشه، میگه آقا ایران که دیگه مسئله حل شده و با امریکا رابطه داره فلان، واسه همین این
حمله ها اول از طرف وزیر دفاع بود که ببینن ریاکشن چطوره. دیدن ریاکشن انقدر بده، نتانیاهو به بلافاصله اومد معذرتخواهی کرد و بعدش هم خود آقای یلان. دلیل اصلیش فقط میخواستن آب آزمایش کنن، ببینن که تا چه حدودی میتونن، چون کسی که تمام تشکیلاتشون بودجهشون 4 میلیارد یا نزدیک 3.5 میلیارد دلار از امریکا کمک میگیرن، بعد موقع میگه که این پیشنهاد آقای جان کری ارزشش کمتر از اون کاغذی که روش نوشته شده. یعنی اصطلاح امریکایی اینا میفهمن، ما این همچون اصطلاح فارسی نمیدونم داریم، یعنی من نمیدونم این اصطلاح فارسی، این اصطلاح خیلی مداومه در میان سیاست مداران توی امریکا استفاده میشه. ولی آقای جان کری چون آدم خیلی با استعدادیه، برحال آقای جان کری دیروز جان کری نشده که، کسی که جنگ ویتنام رفته در سن 7 سالگی اومده اعتراض کرده تو کنگره و علیه جنگ هستاد اعلام کرده، بعد اومده سناتور شده از ایالات ماساچوست و نزدیک 30 ساله در سنا، الان نزدیک 5 دوره است میبره، اگر کارش درست نبود که میتونه شکست بده یکی دیگه از این سیاست مداران، در شده کاندیدای ریاست جمهوری برنده نشده ولی هنوز پست سناتوری را حفظ کرده که حالا شده وزیر خارجه. این دقیقا میدونه که این نگوشیشن ها چی جوریه، اونتا دیدن که نه دیگه نمیتونن، ولی خب کانادا چون رابطه ای دارن که دیگه کانادایی ها نمیان مسئله بله خدمت شما کنم که اتفاقا وقتی رسانه ها رو بررسی میکنیم اینیم اصلا در سطح رسانه خارجی هم خیلی کم اهمیت در حقیقت سفر آقای هارپر به، چون واقعا گزارشی نیومده بیرون، یعنی تاثیر آنچنانی نداره، بله چون دو تا در حقیقت دو تا واقعا از نظر سیاسی دو تا شرکت دو تا کشوری هستند که الان در حال حاضر سر جریان اتمی ایران منزوی هستند. خدمت شما کنم که اجازه بدید آقای نتانیاهو درست پیش کنم، اگر آقای روحانی حق به اسرائیل به رسمیت بشناسه ممکنه که من باهاش دیدار بکنم، که خب یکیش این بود. از اون طرف میدل ایست لاین میگه که آقای رابرت گیتس گفته که طرح سناتوری آمریکایی برای بعضی تحریم‌های